امروز اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با پرزیدنت فدراسیون روسیه محترم ولادیمیر پوتین صحبت تلفنی انجام دادند. در رفت صحبت پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان کردار تروریستی ظالمانه خونین را در مجمع کراکو سیتی خال قطعاً محکوم کرده تاکید کردند که تروریستان نه ملت دارند و نه وطن و نه اعتقاد. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با تمنیات شفایی عاجل به آسیب دیدگان، تعزیه عمیق و همدردی را برای اعضای عائله و نزدیکان فوتیدگان بر اثر فاجعه دهشت‌انگیز ابراز نمودند. سرور دولت محترم امامعلی رحمان در لحظه‌های حزن‌انگیز ماتم عمومی ملی در فدراسیون روسیه همدردی تمام شهروندان جمهوری تاجیکستان را با مردم برادر فدراسیون روسیه اظهار نمودند. جانب‌ها همچنین رغبت خود را جهت ادامه همکاری زیج در مبارزه علیه تروریسم، اکستریمیسم و ظهورات تندگرایی دینی که خطر جدی را به امنیت به بار می‌آورند تصدیق کردند. در این زمینه اهمیت من بعد هم وسعت بخشیدن تلاش‌های مشترک جهت تماس‌های دائمی و هماهنگسازی‌ها بین اداره‌ها و خدمات مربوطه جانب‌ها با مقصد عکس‌العمل ثمره‌بخش و مبارزه مشترک علیه این خطرها قید گردید.